عزیز، بازم خوش آمدین به چینل موتیف هانس تراول. در این بخش برنامه، بخش معلوماتی، ما شما بالا یک ساحه حرف میزنیم که خیلی مقبول و خیلی دیدنی هست. اما از لحاظ باستانشناسی کدام تاریخ مشخص نداره که کی ساخت و در کجا ساخت. اما از لحاظ کلچر، از لحاظ نما و از لحاظ بالیوود تماشاگران زیاد را به خود جلب کرده که چندین فیلم های بلاکباستر، فیلم های خیلی مشهور داشت فیلم برداری شده. در ادامه با ما باشین، برای شما معلومات خواهد داریم دوست عزیز. دوست عزیز، ما شما دیدیم که اگرسین کا باولی چی یک گونه یک ساحه هست، قسم یک منطقه هست که ما شما دیدیم شد. خب حرف میزنیم بالا عزیز که خود اینمی ساحه، ساحه هست که تقریبا 60 متر طول داره، 15 متر عرض داره که باستانشناسان دوران متفاوت که تا به حال دیده شده و بالای این ساحه کار کردن میگن که کدام اسناد یا کدام سند مشخص وجود نداره که ساخت و سازش، مهندسش یا در کدام دوران کدام حکومت و به چی هدف ساخته شده مشخص نشده. فقط باستانشناسا هم قدر حد زدن، همه قدر گفتن که این احتمال زیاد داره که ایره در زمان حکومت خود اگرسین ها صورت گرفته باشه که سبک معماریش یا سبک مهندسیش سبک هندو می باشه که اصلا ما شما میتونیم بگیم. دوست عزیز، غیر از یک معلومات نشان میده که این ساخت و سازش در دوران اگرسی ها بوده، این هم معلومات ما میتونیم بگیم که این ساحه تقریبا 103 پته داره که اصل اورجینال شگه ما شما حساب بکنیم، ما میتونیم بگیم که اگرسین به معنی حکومت بود که سابق در هندوستان حضور داشتن، اما باولی که خودش یک لهجه سانسکریت میباشه که در لهجه های راجستانی و بنگالی ای زیادر مورد استفاده قرار میگیره که اصل هدف و اصل معنای خود باولی یعنی معبد آب است که ما شما اگر تصویر ببینیم دیده میشه که نمای بلند نیست، نمای است که در زیر زمین است و تقریبا از لحاظ داخلی نمای داخلی ما شما حسابش بکنیم دیده میشه که تقریبا 3 واحد است که غیر از اینکه 108 پته داره، در هر واحدش مقدار چند هنج در 4 طرف یا 3 طرف زینا فاصله وجود داره که ما میتونیم از این ساحات چند فوت و چند اینچ بتونیم واحدهایش اندازه‌گیری قدم بکنیم. شما از اول برنامه تا حال دیدیم از نماد معنای خود کلمات اسم امی ساحه در باره ساخت و ساز و مهندسش، در باره نوعیت خود نما ما شما حرف زدیم، اما مهمترین بخشش که بخش فرهنگیش است که یعنی چرا اسم یا کدام تاریخ مشخص در باستانشناسا نتانسته بدیش بیاره اما مورد استفاده زیاده قرار گرفته، تماشاچی زیاده داره، تماشاچیان بین‌المللی و داخلی. غیر از این از بالیوود ای ساحه همچنان استفاده کرد. ما میتونیم سه فیلم بسیار مشهور هند یا بالیوود ما شما اسم ببریم که سلطان است، پیکیس و مام است که در صحنه متفاوت فیلم ها آمده. به طور مثال ما میتونیم بگیم که فیلم پیکه زمانی که امیر خان مایوس شده و نشان میده به دختر فیلم که از کدام قسمت دنیا هست که نشان میده از خود کره زمین نیست، طرف آسمان اشاره میکنه، دمی ساحه است که فیلم برداری شده. فیلم دومی فیلم سلمان خان، فیلم سلطان که وقتی که سلمان خان آمادگی خود تمرینات خود شروع میکنه به بخش UFC که ما شما در فیلم میتونیم ببینیم شه شروع میکنه در می ساحه مکمل یا شروع میکنه به خاطر تمرینات خود. و فیلم سومی
که آخرین فیلم سری دیوی بوده ایرا همشون نشان داده میشه که سری دیوی دبی قسمت میایه با جونیر اکتر دیگه مسئولیت میته که جاسوسی بکنه که ما شما میبینیم. خب دوستای عزیز با نمایشای امی ویدیو شخدا کنم شما از برنامه ما لذت برده باشین، از لایک و سبسکرایب و سپورتتان ما را هیچ وقت فراموش نکنین. انشالله که با برنامه های بعدی برنامه های جالب و دیدنی شما را مستفید خواهد ساختیم و برنامه های بعدی ما را تماشا کردنش فراموش نکنین. فعلا وقت شما خوش، خداحافظ.